Hola, buen día. 95 lleno, por favor. A ver, sí. ¿Hay que poder recargar mi móvil o no? Sí, creo que se lo compra. ¿Ah, sí? Ah, vale, gracias. Creo. Gracias. Pago con la tarjeta. Gracias, hasta luego. امروز خوشبختانه هوا خشک هستش و فعلا بارونی نیست. البته یکم ابر هستش، خیلی کم، و فکر نمی کنم که فعلا بارون باشه. البته امیدوارم. و دارم شهر اوشوایا رو ترک میکنم، جنوبی ترین شهر آرژانتین و قاره آمریکا و همچنین کره زمین. مقصد کلا بوینس آیرس هست ولی خب تا بوینس آیرس یه چیزی حدود 3200-300 کیلومتر راه دارم. امروز فکر میکنم که امروز باید وارد شیلی بشم و بعد دوباره وارد آرژانتین بشم و از سمت شرق آرژانتین از جاده شماره 3 میرم به سمت بالا. اوشوای خداحافظ. عجب منظره زیبایی هم هست، عالی واقعا. موقع اومدن ها که گردنه و قبل از اینکه به اینجا برسم کلی مه بود، بارون بود و خیلی نشد از این اطراف لذت ببرم، یعنی نگاه بکنم مناظر رو. واقعا دید بسیار پایینی داشت، مه غلیظی بود و فعلا که بارون نمیاد و امیدوارم که بشه اونجا کمی نگه داشت و اطراف رو نگاه کرد و لذت برد. اوشوایا، خداحافظ. مجمع الجزایر و استانی به پایتختی اوشوایا در جنوب قاره آمریکا قرار دارند به نام تیرا دل فوگو، یعنی سرزمین آتش. این مجمع الجزایر در سال 1881 بین آرژانتین و شیلی تقسیم شد. اسم تیرا دل فوگو یا سرزمین آتش رو فردیناند ماگالانس یا ماژلان بر روی این سرزمین گذاشته. وقتی ماژلان سفر اکتشافیش رو انجام میداده که منجر به کشف تنگه ماژلان شد، از اینجا که رد می شده از بین این جزایر می دیده که در این جزایر آتیش هستش، آتیشی که توسط ساکنان اصلی این سرزمین افروخته شده بوده. به همین دلیل اسم این منطقه یا این مجمع الجزایر رو میذاره تیرا دل فوگو یا سرزمین آتش. ساکنان بومی این منطقه مردمانی بودند به نام یاگان. به طور دقیق نمیشه گفت که چه زمانی این مردمان به این سرزمین رسیدند، ولی تخمین زده میشه که حدود 10,000 سال پیش در امتداد ساحل اقیانوس آرام به این سرزمین وارد شدند. یاگان ها مردمانی بودن کانو سوار که اکثر وقت در کانوهاشون بر روی آب بودن. یاگان ها به طور پراکنده در این منطقه زندگی میکردن و بیشتر اونها در اوشوایا بودن. چارلز داروین در سال 1831 از این منطقه بازدید و با این مردمان هم آشنا شده. با ورود اروپایی ها و موج مهاجرت اونها در قرن 19 میلادی، مخصوصا در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20، امراض مختلفی هم به این سرزمین وارد شدند که در نهایت اکثر این مردمان بومی یا بر اثر امراض مصری که اروپایی ها با خودشون آورده بودن مردن و یا توسط جستجوگران طلا، گوسفندداران و یا مبلغان مذهبی قتل عام و کشته شدند.
داریم نزدیک میشیم به مرز آرژانتین و شیلی که در حقیقت اول آرژانتین هست و بعدش هم شیلی. یه مسافت حدود 13 کیلومتر بینشون فاصله هستش. باد خیلی شدیدی میاد، واقعا کت و کول افتادم. سان سباستیان، مرز سان سباستیان. خب اینجا پارک میکنم تا برم کارای کاغذ بازی رو انجام بدم و بیام. حالا باید برم قسمت شیلی که 13 کیلومتر راه هست، یعنی این منطقه حائل مرزی 13 کیلومتره. به مرزبانی شیلی رسیدم. طبق معمول کارهای کاغذبازی رو انجام دادم و به راهم ادامه دادم. امروز در این مسیر میبایست که یک بار از آرژانتین خارج بشم و وارد شیلی بشم و دوباره وارد آرژانتین بشم. قبل از اینکه دوباره وارد آرژانتین بشم، در حقیقت برای آخرین بار میبایست قسمتی رو با کشتی میرفتم. نزدیک بندر شدم و بارون هم شدیدتر شده بود. رسیدم به کشتی، امیدوارم بتونم سوار شم زیر بارون. فعلا داره ماشین سواری ها رو سوار میکنه و یک تریلی. حالا ببینیم نوبت ما میشه یا نه. Por el movimiento al final de los vehículos pasas por el movimiento del ferry para que no te caigas. Sí, pero al final, ¿verdad? Ahora cuando pase el último vehículo, que es la camioneta que está acá atrás, Perfecto. Gracias. تعادل کشتی برقرار بشه اینا رو اول میفرستیم بعدم تو برو. ظاهرا موتور من خیلی وزن داره که این میزه به هم تعادل کشتی، ولی بالاخره همینه دیگه. دمشکر حالا اومدیم داریم سوار میشیم، بارون هم داره میاد لامصب. خب ما کجا بدیم؟ ما داریم به گوشه. طبق معمول موتورها اون گوشن، انقدر کپ اینجا لیزه که اصلا پامو که میذارن میترسن لیز بکنن. اکی؟ حدود 20 دقیقه طول کشید تا که از باریکترین قسمت تنگه ماژلان عبور کردیم و به اون طرف رسیدیم. حدود 50 کیلومتر تا مرز راه داشتم. خب رسیدیم به این ور آب. خونه ها خوشگلی، مثل فیلم های وسترن میمونه. ماشین ها هم اینجا بایستادن منتظر سوار شدن، همه تو صف. این خالی میکنه در جا میره، خیلی هم طول نمیکشه. فکر کنم رسیدیم به مرز. فکر میکنم آره اینجا مرزه. خب طبیعتا اولم امیگریشن شیلی هستش و بعدم آرژانتین و کلا تا مقصدم 68 کیلومتر بیشتر راه نداریم. از اینجا از لب مرز شیلی و آرژانتین تا بوئنوس آیرس حدود 2600 کیلومتر راه داشتم و طبیعتا میبایست این مسیر رو در چند روز طی کنم. مسیری یک نواخت مستقیم و با مکانهای دیدنی بسیار کمتر به نسبت مسیر رفت به اوشوایا. اگر خاطرتون باشه در مسیر رفت به اوشوایا از سمت غرب پاتاگونیا بیشتر در قسمت شیلی بودم تا اینکه به اوشوایا رسیدم، ولی در این قسمت در قسمت شرق پاتاگونیا در حقیقت بیشتر بیابان هست، مسیری صاف با طبیعتی خشک و بادهای بسیار
شدید. شب اول رو در شهری به نام ریو گایگوس موندم و فردای اون روز به راهم ادامه دادم. تمام روز رو توی جاده بودم، جاده مستقیم با طبیعتی خشک و بادهای بسیار شدید و گهگاهی هم ماشین‌هایی رو می‌دیدم که از روبرو می‌اومدند و رد می‌شدند. طرفای عصر بود که به نزدیکی شهری به نام کومودورو ریواداویا رسیدم و در کنار جاده در ساحل با یک گله شیر دریایی مواجه شدم که در ساحل لمیده بودند و انگار که آفتاب می‌گرفتند. شیرهای دریایی آمریکای جنوبی عمدتاً در سواحل اقیانوس اطلس و اقیانوس آرام زندگی می‌کنند و تعدادشون به حدود 260,000 عدد میرسه. جفتگیری بین ماه‌های دسامبر و فوریه اتفاق میفته و نرها برای خودشون یک حرمسرا درست میکنن که گاهی تعداد ماده‌های حرمسرای یک شیر دریایی نر به 18 عدد هم میرسه. بعد از تماشای گله شیرهای دریایی و نرهای حشری و حرمسراشون به راه هم ادامه دادم و شب رو در شهر کومودورو ریواداویا اتراق کردم و فردای اون روز دوباره رفتم توی جاده. از شهر کومودورو دارم میام بیرون و طبیعتا دارم میرم به سمت شمال و امروز راه طولانی خواهم داشت دوباره و یه قسمتی چون فکر کنم خاکی خواهم داشت به خاطر اینکه از جاده اصلی جاده شماره 3 روتا ترس میام بیرون و میرم به سمت اقیانوس. جایی هست که بشه حیات وحش و مخصوصا پنگوئن ها رو نگاه کرد. در 380 کیلومتری شمال شهر کومودورو ریواداویا نزدیک اقیانوس اطلس محلی وجود داشت که پنگوئن‌های پاتاگونیایی در اونجا زندگی میکنن. از قبل در موردشون خونده بودم و دوست داشتم که به اونجا برم و پنگوئن‌ها رو از نزدیک تماشا کنم. البته باید از جاده اصلی خارج و به سمت شرق و اقیانوس اطلس میرفتم. هفته بعد این نگاه بکنم ببینم مثلا میرسم اونجا با بنزین یا نه. 60 تا باید برم. فکر کنم کجا باید برگردم. اگه همینجا باید برگردم ببینم چقدر راه دارم. یکی 60 تا یعنی از اینجا یعنی 120 تا 170 تا 170 107 مصرف کنه 14 تا اوه نمیرسم. فکر میکنم برسه بنزینم، شاید برسه شاید هم نرسه، ولی حیفم میاد نرم اینجا رو نبینم و دیگه چقدر محل هست که بتونم برم پنگوئن ها رو نگاه بکنم. حالا امیدوارم باشد ولی این ریسکو میکنم میرم و امیدوارم که بنزینم برسه. اگرم نرسه دیگه باید بایستم کنار جاده گدایی بنزین بکنم دیگه. بریم ببینید چی میشه. البته اینجا زده با این سرعت و با این دنده برم 137 مصرف میکنه. خب منم همینجوری میرم، نه عجله ای دارم نه چیزی، به خاطر اینکه دیدن اینجا برام مهمه. حدود 20 کیلومتر که رفتم به جاده خاکی رسیدم. وای که چه حالی میده رانندگی تو این جاده های خاکی. اومدیم به جاده خاکی ولی خب دیگه باید آروم رفت دیگه. آروم رفت، خیلی آروم هم خوب نیست تو این جاده خاکی. البته چیز دیگه ای نمونده فکر کنم. اوه یه لحظه گود شد. اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده. دیگه اینجا خیلی نباید تکل بنزینه کرد، بیشتر باید تکل باشم که نخورم زمین. گود میشه صفر میشه شد میشه صفر میشه شد میشه.
یکم خطری و لغزنده است. جادهش خیلی لغزنده است، خیلی لغزنده است. Hola. Así. Tombo. داریمش اینجا. هپ. پونتا تومبو. اسم این محله. چه بادی هم میاد. بریم ببینیم چی میبینیم اینجا. بلیتیه، باید بلیت خرید توی بر بیا. بلیت داره، دستشویی داره، رستوران داره، یه مرکز هم اینجا دارن. Hola. Ingresa caminando por acá, van a sacar los tickets, ¿sí? Saca el ticket, vuelve a la motocicleta, llega abajo, gira a mano izquierda, 1 kilómetro más. در قسمتی که میبایست بلیت بخرم، علاوه بر بلیت فروشی و دستشویی، یک موزه و نمایشگاه هم وجود داشت که در مورد حیات وحش این منطقه بود. یک دوری در موزه و نمایشگاه زدم و کمی در مورد پنگوئن‌های این منطقه یاد گرفتم و سپس رفتم به سمت محل تجمع و زندگی پنگوئن‌ها. خب اومدیم تو این محوطه و باد شدیدی هم میاد. حالا میکروفون زدم، از این بادگیرم داره، امیدوارم که صدای بادو بگیره چون واقعا باد شدید هستش. چیزی حدود 1.5 کیلومتر رفت، 1.5 کیلومتر برگشت که کل این مسیر رو بشه دید. و اولش هم دم در توضیح داد که به حیوانات و حیات وحش و طبیعت احترام بذارین، نمیدونم سیگار نکشید، اگر پنگوئن‌ها اومدن نزدیک 2 متر بیشتر نزدیک نشین و خلاصه از اینجور حرفا. حالا برم ببینم که این پنگوئن‌ها چی هن که اینقدر داستان داشتیم امروز و بدون شک ارزشش رو داره. با هم دیگه میریم به سمت پنگوئن‌ها. همین اول یک پنگوئن اومده خوش آمدگویی بکنه، داره اینجا راه میره میاد نزدیک. این داره همینجوری میاد ریلکس و میدونه که هیچ کس هم کارش نداره. اونایی که دارن میان کف کردم، یعنی چیه، داره رو پله خیلی مؤدب میاد به سمت پایین. با این وضعیتی که این اولین پنگوئن باهاش مواجه شدن، فکر کنم باید خیلی حواسم باشه یه موقع نرن زیر پا، خیلی ریلکس میان سمت آدما و طبیعی هم هست دیگه، حیونا هم بالاخره میدونن بهشون کار نداشته کسی تا الان، نه سنگی زده نه خفتشون کرده گرفتتشون بردتشون، در همین ریلکسن میان سمت آدما و خیلی آرومن. من یادمه که تو ایران هیچ موقع کلاغ ندیده بودم که 5 متری نزدیکتر نشسته باشه، همیشه قبل از 5 متری میپرید میرفت. اگر خاطرتون باشه گفتم که فرناندو د ماگالانس اولین اروپایی بود که از تنگه‌ای که امروزه به اسم این شخص است عبور کرد. تنگه ماگالان یا به قول ما فارسی زبون‌ها تنگه ماژلان. اسم این آقای ماگالان هم بر روی این نوع از پنگوئن‌های جنوب قاره آمریکا هم هست، پنگوئن‌هایی به نام ماگالانیکوس. این پنگوئن از سواحل اقیانوس اطلس در برزیل در شرق آمریکای جنوبی و جنوب آمریکای جنوبی تا سواحل غربی آمریکای جنوبی در سواحل اقیانوس آرام زندگی میکنن. این پنگوئن‌ها جمعیتشون به بیش از 950,000 جفت میرسه.
بین 70 تا 76 سانتی متر قدشون و 4 تا 6 کیلو هم وزنشون هست. این پنگوئن ها در خشکی زیر بوته ها لونه درست میکنن و تخم گذاری میکنن. هم ماده ها و هم نرها بر روی تخم ها میشینن و حدود 40 روز طول میکشه تا که جوجه از تخم بیاد بیرون. پنگوئن ها همچنین غواصان ماهری هم هستن. بازدید کننده از طریق یک گذرگاه چوبی بسیار تر و تمیز و مرتب هدایت میشه به اینجا لب دریا و اینجا هم یک محل درست کردن که از اینجا میشه همین نمای بسیار زیبا رو بهتر دید، لذت برد و همین که پنگوئن هایی که در ساحل خوابیدن دارن حال میکنن رو نگاه کرد و کماکان میگم اصلا انتظار چنین مکانی رو نداشتم که اینقدر مرتب و تمیز درست کرده باشنش و همین که گردشگر میتونه نگاه بکنه اینجا لذت ببره و همین که از طریق این نگهبانایی که گذاشتن اینجا، قانونایی که اینجا گذاشتن، در حقیقت محیط زیست و حیات وحش هم ازش محافظت میشه و این بسیار عالی هستش و اینجا تقریبا آخر خط هستش و از این بالا میشه یکم نگاه کرد به این مناظر بسیار زیبا، اقیانوس اطلس با موجهایی که خیلی هم بلند نیستن برای اقیانوس اطلس. من همیشه تصورم برای این بود که پنگوئن ها توی آب و یا حداقل لب آب زندگی میکنن. البته خب طبیعتا نوعای مختلف دارن، من در مورد پنگوئن ها هیچ اطلاعاتی نداشتم ولی خب این مدل پنگوئن، این نوع پنگوئن اینجا میشه دید که اگر اینجا هم نگاه بکنین زیر این بوته ها رو کندن و در حقیقت لونه درست کردن برای خودشون. عده‌ای لب آب هستن و عده‌ای هم اینجا به این صورت لم دادن و زیر این بوته ها و ظاهرا زیر این بوته ها زندگی میکنن. واقعا جالبه. من همیشه تو ویدیو هم گفتم کاش خوب بود بورم میشد منتقل کرد، ولی اگه خیلی کنجکاویم بدونین که چه بوی میده، بوی خرگوش میدن. همچنین میشه در حقیقت مثل خرگوش و گوسفندم دید که مدفوعشون در حقیقت به همون شکل هستش. دیگه حالا خیلی وارد جزئیات این داستان نمیشه. میبایست همین مسیر رو به سمت جاده اصلی برمیگشتم. جاده خاکی و بسیار لغزنده که رانندگی بر روی اون بسیار لذت بخش بود. البته میبایست حواسم به بنزین هم میبود. رفتم به سمت شهری به نام پورتو مادرین. شاید بعضی از خودتون یا حتی از من پرسیدین که چرا از فضای شهر نشون نمیدم. باید بگم که این شهرهای کوچیک و روستاهای این منطقه، یعنی منطقه پاتاگونیا، به نظر من تشکیل شده از چند خیابون و چندین ساختمون مسکونی بدون هیچ مکان دیدنی و از همه مهمتر بدون هیچ پیشینه تاریخی و فرهنگی و به همین دلیل این قبیل مکانها حداقل برای من هیچ جاذبه‌ای نداره که بخوام برم توی این شهر و وقتم رو صرف موندن در اونجا بکنم، چه برسه که ازشون فیلم برداری کنم. به همین دلیل فقط بسنده میکنم به موندن و اتراق کردن در یک هتل و یا مسافرخونه و فردای اون روز هم به راهم ادامه میدم. باید دوباره به این نکته اشاره بکنم که پاتاگونیا منطقه شهرگردی و دیدن فرهنگ ها نیست. پاتاگونیا منطقه دیدن طبیعت و حیات وحش هستش و به همین دلیل هم من در اینجا سفر میکنم. حوالی عصر بود که به شهر کوچیک پورتو مادرین رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز رفتم به سمت شبه جزیره‌ای در شرق این شهر دوباره برای دیدن حیات وحش. دارم میرم یک مسیری امروز بنزین هم وجود نداره تو منطقه و بعد چیزی حدود فکر میکنم 400 کیلومتر یا بیشتر برم. به همین دلیل یک دبه بنزین گرفتم که همراه خودم ببرم و بنزین داشته باشم. میریم به سمت شبه جزیره بالدز که یکی از محل‌های هست برای دیدن حیات وحش در اینجا، برای دیدن اورکا، پنگوئن، شیر دریایی، فوک، فیل دریایی، وال و البته حیات وحش. دیدن حیات وحش همیشه باید
خوش شانس بود که بشه اونا رو دید. اینطور نیست که همیشه باشد، ولی خب طبیعتا یه سری از فصلهای سال هستش امکان بیشتری هست برای دیدن اونها، که الان یکی از اون فصلها هستش که احتمالش زیاد هست برای دیدن این حیوانات. حدود 100 کیلومتر رفتم که به جاده خاکی رسیدم و تقریبا همونقدر هم تا کالتا بالدز راه داشتم. دوباره جاده خاکی و لغزنده و دقیقاً مثل همون جاده‌ای که برای دیدن پنگوئن‌ها رفته بودم. در حین رانندگی چندین ماشین هم ازم سبقت گرفتند و رفتند. چند ماشین سواری و چند تا هم ون که پر بود از گردشگر. همه میرفتن به امید دیدن حیات وحش. بالاخره بعد از چند ساعت رانندگی رسیدم به کالتا بالدز. اینجا محلی هستش که هم دستشویی داره، رستوران داره و همچنین یک میرادور، جایی که میشه در حقیقت دریا رو نگاه کرد و حیات وحش رو. البته حیات وحش فقط عده‌ای از این، یعنی تعدادی از این فیلای دریایی روی ساحل خوابیدن و اینجا یکی از مکانهایی که معمولاً اورکا میاد برای شکارشون و اینجا شکار میکنه و دیگه حالا معلوم نیست بیاد نیاد. فعلا یکم وای میسم نگاه میکنم، امیدوارم که خوش شانس باشم و اورکا رو ببینم که میان به سمت ساحل برای شکار کردن فیل‌های دریایی. یک مسیر پیاده روی هم هست که یه مسیری رو میرم که ببینم که چه خبره. احتمالاً پنگوئن در بین راه خواهم دید. اینجا هم تقریبا آخر این مسیر هست که دیگه از این بیشتر نمیشه رفت، بسته است و خبری از حیات وحش و اورکا و حیوانات دیگه نیست، ولی خب منظره بسیار زیباییه و از این بالا میشه کلی نگاه کرد و لذت برد. و داشتم فکر میکردم که قبل از اینکه به اینجا بیام چند روز قبلش همین کنار جاده به طور اتفاقی کلی شیر دریایی دیدم و اونا تعدادشون بیشتر بود و نزدیکتر رفتم تا اینجا، ولی خب دیگه اینجا یه محلی حفاظت شده و با حصار طبق معمول و البته این حصار قابل درک هستش، ولی واقعا زیباست. اقیانوس اطلس و واقعا زیبا و بک هستش، عالیه، حتی بدون اورکا و فیل و شیر دریایی. کالتا بالدز رو ترک کردم و رفتم به سمت جاده اصلی، جاده شماره 3 یا روتا ترس و طبیعتاً به سمت شمال و بوئنوس آیرس. هنوز تا بوئنوس آیرس راه زیادی داشتم، حدود 1300 کیلومتر راه داشتم. هرچی به بوئنوس آیرس نزدیکتر می شدم آب و هوا و طبیعت هم تغییر می کرد. اطراف جاده سرسبز شده بودند و گله های گاو رو می شد دید که در این چراگاه های سرسبز می چریدند. معلومه که چرا گوشت و استیک آرژانتینی اینقدر خوب هستش. یکی از صادرات اصلی آرژانتین گوشت هست و این کشور در مقام 10 کشور اول تولید کننده و صادر کننده گوشت قرار داره. شاید بی ربط باشه، شاید هم بی ربط نباشه، ولی دونستنش خالی از لطف نیست. وقتی داشتم در مورد این آمار و ارقام میخوندم دیدم که کشوری که گاو در اون مقدس هست و خوردن گوشتش هم حرام و ممنوع هست از آرژانتین بیشتر گوشت گاو تولید و صادر میکنه. درست حد زدین. هند هم از آرژانتین بیشتر گوشت تولید میکنه و هم بیشتر گوشت صادر میکنه.
در این مدت از افراد مختلفی مخصوصا موتورسوارهای آرژانتینی شنیدم که حومه بوئنوس آیرس بسیار خطرناکه و اگر در زمان و مکان نامناسبی باشم احتمال اینکه مسلحانه به هم حمله کنند و موتور و وسایلم رو ببرن خیلی زیاده. واسه همین تصمیم گرفتم که حدود 100 کیلومتر مونده به بوئنوس آیرس جایی بمونم و اتراق کنم و فردای اون روز حدود 8 و 9 صبح حرکت بکنم تا اینکه حوالی صبح و قبل از ظهر، قبل از اینکه شلوغ بشه وارد شهر بشم تا خطر کمتر باشه. 100 کیلومتر مونده به بوئنوس آیرس در یک دهکده توقف کردم. Hola, ¿cómo estás? Una pregunta. ¿Y cómo es la ruta a Buenos Aires? ¿Ahora es peligroso o no? ¿No? Porque mucha gente me dijeron que hay criminales que roban antes de Buenos Aires. ¿Hasta qué parte tiene que ir? ¿Mm? ¿Hasta qué parte va? ¿Hasta qué? ¿Dentro de Buenos Aires? ¿O es mejor ir mañana por la mañana? No. No es tan complicado. Bueno, muy bien, gracias. De nada. Hasta luego. این که میگه خبری نیست میتونی بری، ولی خب من حالا برای اطمینان وای میستم. احتمالاً امشب و اینجا وای میستم چون تصمیم گرفتم که طول روز صبح در حقیقت وارد بوئنوس آیرس بشم. حالا این پلیس میگه ولی خب نمیدونم دیگه، البته خب حرف اینم ملاک هست، ولی تا بوئنوس آیرس 100 کیلومتر دیگه راه هست و طبیعتا اینجا رو میگه خبری نیست، ولی چیزی که من شنیدم همین قبل از اینکه وارد شهر بشی ظاهرا بعد از یه مناطقی رد شد که خیلی هم امن نیست و حالا من ترجیح میدم که اگر شد حالا امشب وای میستم ببینیم چجوریه دیگه. حالا یه موقع هم بیان خف بکنن، امیدوارم بتونم فیلم بگیرم با همین دوربین که حداقل داشته باشم، چون فکر کنم صحنه‌های باحالی بشه. حالا دریم و در نریم و نمیدونم خف کنن و خف نکنن و اینا، فقط امیدوارم که این دوربینی که رو کلاه هست رو بتونم نگه دارم. حالا موتور اینا رو بردن ولی این حداقل باشه. چه جای باحالیه. حتی من قبل اینکه بیایم اینجا من دوربینا رو برداشتم، گفتم بالاخره نباشه روی موتور خیلی جلب توجه نکنه. یه جایی رو دیده بودم یه هتلی چیزی همینجا باید باشه، فکر میکنم این باشه. فکر میکنم اینه یا این نیست، فکر کنم بدین تو همینه. چه جایی هم هست، هیچی هم نیست. استخرو هیچ کس هم نیست. Hola. ¿Está abierto aquí o no? ¿Sí? ¿Hay habitación? چه جای ردیفیه، شاید استخرو خیلی توپه. اینجا هم تنهایی نباید اومد، همین که یک شب نباید موند. Bueno, no importa, pone tu DNI y la patente de la moto, que la patente de la moto es porque se queda el sereno a partir de las 10 y él va a recorrer si están todos para poder cerrar la puerta. صبح بخیر. دارم حرکت میکنم میرم به سمت بوئنوس آیرس و ساعت 7:30 صبح هم هست و بریم ببینیم چی میشه دیگه. احتمالا
ساعت حدود 9 شاید برسم به داخل شهر. ساعت 8 فکر میکنم، چون 100 کیلومتر بیشتر نیست. البته نمیدونم ترافیک چقدر هست نیست، اصلا داستان چجوریه. و دوربینا هم که برداشتم از روی موتور، هم جلو هم عقب، تا اینکه جلب توجه نکنه برای برادران خلافکار. و ببینیم این خطری که میگن چطوری هست و امیدوارم که به پستش نخورم. حدود ساعت 8 صبح بود که به سمت بوینس آیرس حرکت کردم. خیلی کنجکاو بودم و هیجان داشتم که چی در مسیر پیش خواهد اومد. شب قبل تا صبح بارون بارید و امروز همه جا خیس هستش، ولی آسمون آبی است. جاده خلوت بود و ماشین‌های کمی توی جاده بودن. بعد از حدود 25 کیلومتر رانندگی رسیدم به یک عوارضی. Hola. Gracias. موتورم که مجانیه. هرچی به بوینس آیرس نزدیک می شدم به تعداد ماشین ها هم اضافه می شد. چند تا عوارضی دیگه هم رد کردم و افتادم توی کمربندی بوینس آیرس و بعد از مدتی وارد شهر شدم. خب ظاهرا وارد بوینس آیرس شدیم. از اتوبانم که اومدیم بیرون و توی شهر، و یکی که اهل بوینس آیرس بود توی اون تو واتساپ گروپ نوشته بود که چراغ قرمز اصلا وای نستا گازشو بگی برو تو آینه هم چک بکن کی پشتته که یه موقع مشکل ساز نشه. بنابراین منم ترجیح میدم که شاید پلیس بگیره جریمه بکنه که از چراغ قرمز رد شدی، تا اینکه یه موقع یکی پشت چراغ قرمز بخواد خفتگیری بکنه. ولی همین میریم دیگه، تا جایی که بشه ادامه میدم و اینجا دیگه مشقته دیگه. یکم اطراف شهرم هست، حال و هوا مشقته که یه جورایی حالا به قول معروف پایین شهر یا هرچی هست، جایی که بعد چراغ قرمز رو رد کرد. البته بعد حواسم هم بود یه موقع به فنا نرم. یه موقع البته پلیس هم میشه حضورش دید توی شهر. در مغازه ها هم سیکوریتی وایساده. خب این نشون میده که ناامنه دیگه، در مغازه با باتون وایسی